سنا، احمد، کجا مردین؟ بیاین بیرون. چی شده؟ خبر مرگشو آوردین؟ اون که زنده است. زنده است. بچه مرد. چی؟ حالا اون وحید راحتمون نمیذاره. ازمون شکایت میکنه. حتما شکایت میکنه. راحتمون نمیذاره. مامان، وحید اگه بفهمه اون وقت این کارو میکنه نه؟ اون فهمیده. یکی بهش خبر داده. حتی پا شد اومد بیمارستان. کس دیگه ای نه. خود مریم بهش خبر این داده. چیزا دیگه مهم نیست احمق. به این فکر کنید که باید چی کار کنیم. خب چی کار کنیم ماما؟ الان از من میپرسی؟ ها؟ الان میپرسی؟ وقتی باهات حرف زدم، نصیحتت کردم، اون وقت کلت داغ بود. الان به خاطر تو من و سنا هم تو درد سر افتادیم. مامان الان باید چی کار کنیم اینو بگی.